وقتی تاریخ معاصر جنگ 8 سالمون رو مرور میکنیم، افراد زیادی رو میبینیم که از نیروهای نظامی ایران یا عراق یا اسیر شدن یا کشته شدن یا مفقود الاثر شدن یا شهید شدن یا هزار تا اتفاق دیگه براشون افتاده. ولی کمتر پیش میاد وقتی در مورد اسرا صحبت میکنیم یک مقام سیاسی بلند پایه بین اونها باشه. درود بر شما، من الیاس فرخم، اینجا پرشین ترنده و توی این ویدیو میخوایم در مورد محمد جواد تندگویان صحبت کنیم. اولین وزیر نفت جمهوری اسلامی بعد از انقلاب و البته دولت موقت که عمر وزارت اون چند روز بیشتر نبود. محمد جواد تندگویان در تاریخ 22 خرداد 1329 در خانی‌آباد تهران به دنیا آمد. پدرش جعفر تندگویان یک مغازه کفاشی در میدان بهارستان داشت. کفاشی پدر جناب تندگویان بسیار نزدیک بود به مجلس شورای ملی و همین باعث شده بود که محمد جواد از کودکی با اتفاقات سیاسی و جریان‌های سیاسی بیشتر آشنا باشه. از طرفی پدرش هم یکی از افراد فعال سیاسی بود و از هواداران محمد مصدق محسوب میشد. محمد جواد بعد از پایان دوره دبیرستان خودش در سال 1346 مدرک دیپلم خودش رو کسب کرد و با وجود اینکه تونسته بود امتیاز لازم برای کسب سهمیه بورسیه بانک ملی رو به دست بیاره، اما بعد از مصاحبه حضوری از این فهرست کنار گذاشته شد. توی بعضی از منابع اومده که ساواک اجازه نداد که محمد جواد تندگویان به خارج از کشور اعزام بشه. حالا میگفتن یا مثلا سابقه مذهبی داره یا شاید هم به خاطر اینکه پدرش از هواداران محمد مصدق بوده این اتفاق افتاده و شاید هم مورد دیگه ای بوده، یعنی وابستگی سیاسی دیگه ای داشته که خب برای ما قابل اثبات نیستش. ولی افرادی بودن که طرفدار مصدق بودن یا افرادی بودن که اتفاقا خیلی هم مذهبی بودن و بورسیه خودشون رو گرفتن و به خارج از کشور اعزام شدن و برای من خیلی عجیب بود که چرا به این دلایل جلوی محمد جواد تندگویان رو گرفتن. وقتی میبینیم چه افراد تندی از لحاظ سیاسی و مذهبی به آمریکا اعزام شدن و خب توی وقایع انقلاب هم نقش خیلی پررنگی داشتن. اگر توی ذهنتون دنبال مثال مشابه میگردید، خب ما میتونیم به صادق قطبزاده یا خود محمد جواد ظریف هم اشاره بکنیم، افرادی که هم سابقه مذهبی خیلی تندی داشتن و هم خیلی فعالیت‌های سیاسی علیه رژیم شاه انجام میدادن. ولی خیلی جالبه که از زمانی که بورسیه میشن تا خود انقلاب با وجود فعالیت‌های جدی سیاسی علیه خاندان پهلوی تا آخر میتونن تحصیل کنن و حتی بورسیه اونها قطع نمیشه. با وجود اینکه محمد جواد تندگویان موفق نشد به خارج از کشور اعزام بشه، ولی به عنوان دانشجوی دوره کارشناسی رشته مهندسی نفت گرایش پالایش وارد دانشگاه نفت آبادان میشه. گویا جناب تندگویان از دانشجویان ممتاز دانشگاه نفت هم بوده و جدا از استعداد درسی شخصیتی برونگرا و بسیار کاریزماتیک داشته. مدتی بعد از تحصیل هم به انجمن اسلامی دانشجویان میپیونده و از اونجا فعالیت‌های سیاسی خودش رو پی میگیره. جناب تندگویان و دوستانش در انجمن اسلامی دانشجویان چهرهایی مثل علی شریعتی، مرتضی مطهری، عباس لطفیان سرگزی، محمد تقی جعفری و محمود فرشیان رو به دانشکده خودشون دعوت میکنن و ترتیب سخنرانی‌های سیاسی رو برای اونها میدن. محمد جواد تندگویان در سال 1351 در رشته مهندسی نفت از دانشکده نفت آبادان فارغ التحصیل میشه و حالا باید دوران سربازی خودش رو شروع بکنه. برای همین در سال 1351 برای گذراندن دوران خدمت سربازی خودش در پالایشگاه تهران با درجه سروانی مشغول به کار میشه. محمد جواد تندگویان به عنوان سرباز مهندس به پالایشگاه آبادان فرستاده میشه و در همین حین فعالیت‌های سیاسی خودش رو هم ادامه میده. در همین گیرودار هم تظاهرات اعتراضی از طرف دانشجویان دانشکده نفت اتفاق میفته و رئیس وقت دانشکده محمد جواد تندگویان رو به عنوان عامل اغتشاش به ساواک معرفی میکنه. به خاطر همین هم جناب تندگویان توسط ساواک از پالایشگاه آبادان اخراج میشه و قرار میشه اون با سمت سرباز صفر مابقی خدمت خودش رو در قسمت پشتیبانی منطقه 2 شیراز ادامه بده. اما این اتفاق هم باعث نشد که محمد جواد تندگویان از فعالیت‌های سیاسی خودش دست برداره و به همین دلیل در تاریخ 13 آبان 1352 دستگیر میشه. خانواده محمد جواد تا 4 ماه بعد از دستگیریش از وضعیت اون اطلاعی نداشتن و محمد جواد در اون لحظات
در کمیته مشترک ضد خرابکاری ساواک بازداشت بود و تحت بازجویی قرار می گرفت. در نهایت بعد از 7 ماه بازداشت، دادگاه اون رو به 1 سال حبس با احتساب مدت بازداشت محکوم میکنه و به همین دلیل در آبان 1353 محمد جواد تندگویان آزاد میشه. بعد از آزادی باید با همون درجه سرباز صفری خدمت سربازی خودش رو به پایان میرسوند و برای همین به شیراز اعزام شد. محمد جواد تندگویان که به اعضای نهضت آزادی از لحاظ فکری و سیاسی نزدیک شده بود، توسط علی در اواسط سال 1358 و بعد از انقلاب، یعنی اواسط سال 1358 توسط علی اکبر معینفر در وزارت نفت دعوت به کار میشه و به عنوان قائم مقام رئیس پالایشگاه آبادان منصوب میشه. مدتی بعد در تیر 1359 به عنوان مدیریت مناطق نفتخیز منصوب میشه و تا مهر 1359 سکان هدایت بزرگترین تولید کننده نفت و گاز کشور رو در دست خودش میگیره. اما در اولین دولت بعد از انقلاب، یعنی زمانی که محمد علی رجایی به عنوان نخست وزیر و ابوالحسن بنی سعد به عنوان رئیس جمهور هدایت کشور رو به عهده داشتن، از محمد جواد تندگویان دعوت میکنند تا به عنوان وزیر نفت جمهوری اسلامی قبول مسئولیت بکنه. محمد جواد تندگویان زمانی که سرپرست مناطق نفتخیز بود، کار خودش رو بسیار خوب انجام داده بود و برای همین به عنوان یکی از گزینه‌های جدی وزارت نفت مطرح شد. جناب تندگویان موفق میشه از مجموع 176 رأی اخذ شده با 155 رأی موافق، 18 رأی ممتنع و 3 رأی مخالف از مجلس وقت رأی اعتماد بگیره و رسما به عنوان وزیر نفت انتخاب بشه. وقتی که جناب تندگویان به عنوان وزیر نفت انتخاب میشه، از بد ماجرا چند روز قبل از این اتفاق جنگ ایران و عراق آغاز شده و حالا یکی از مأموریت‌های مهم جناب تندگویان حفظ پالایشگاه‌های جنوب از شرایط جنگی کشور و خب قطع نشدن شریان‌های اصلی اقتصادی کشوره. برای همین تصمیم میگیره که به آبادان سفر بکنه و اونجا یک سری کارها رو حالا از نزدیک مدیریت بکنه، کاری که احتمالاً بزرگترین اشتباه زندگیش بوده. 9 آبان 1359 حدوداً 1 ماه از دوره وزارت محمد جواد تندگویان میگذره. جناب تندگویان به همراه معاونین و محافظین خودش و تعدادی از هیئت‌های همراه برای بازدید از پالایشگاه آبادان عازم جنوب میشه. نکته‌ای که برای من خیلی عجیبه اینه که چرا این سفر به صورت زمینی انجام میشه، اونم توی شرایطی که خب اخبار می اومده که عراقی‌ها دارن به سرعت پیشروی میکنن، قسمت‌هایی از جاده‌ها رو گرفتن و حتی خودشون فکر میکردن که خیلی سریعتر بتونن خوزستان رو بگیرن. حالا توی این شرایط یک هیئت سیاسی بلندپایه، وزیر نفت مقام کمی نیست، به همراه معاونین خودش و کلی آدم دیگه داره میره به سمت پالایشگاه، اونم توی شرایطی که میدونه عراقی‌ها هر لحظه ممکن از روبروشون در بیاد. توی خاطراتی که بعداً منتشر شد، یک سرباز ادعا میکنه چند پاترول که در حال حرکت توی جاده بودن وقتی که اون رو میبینن میایستن و از موقعیت عراقی‌ها سوال میکنن. اون سرباز که سرنشینان پاترول ها رو نمیشناسه بهشون میگه که جلوتر نرید، این جاده دست عراقی‌ها افتاده و احتمالاً جاده بسته باشه. ولی در کمال تعجب وزیر نفت کشور یعنی محمد جواد تندگویان، معاونینش و حتی محافظینی که برای حفظ جون اون انتخاب شده بودن به این توصیه گوش نمی‌کنن و راه خودشون رو ادامه میدن. از اهالی جزیره میرون هستم. سر جاده آبادان ماهشهر ایستاده بودم که ناگهان چند تا پاترول دیدم. پس از رد شدن 2 تا سومی ایستاد و سلام کرد و از بنده پرسید آیا جاده آزاده یا اینکه گرفته شده؟ بنده جواب دادم که جاده به دست عراقی‌ها افتاده و هیچ کس نمیتواند تردد بنماید مگر آنکه از جاده خاکی بروند. ولی اون مردی که به من سلام کرد با شجاعت به من گفت که بنده باید وارد آبادان بشوم و امروز خرمشهر و آبادان باید ببینم. من دوباره تکرار کردم، گفتم جناب لطف کنید یا از طریق لنج بروید و یا اینکه از طریق جاده خاکی شما بروید. و حتی هم ازشون خواستم که باشون بیایم در ماشین، ولی چون مسلح بودم گفت اسلحه داری نمیتوانی با من بیایی. ولی من اون شخص دقیقا اسمش نمیدانستم کی بود، ولی بعد از تقریبا حدوداً 20 دقیقه بدرقه ها چند تا ماشین برگشتن. از اونها که سوال کردم گفتن برادر تندگویان بود.
طبق خاطرات افرادی که توی اون هیئت بودن گفته میشه که پاترول محمد جواد تندگویان به عنوان اولین خودرو حرکت میکرده و در میان مسیر یک گروه سرباز جاده رو بسته بودن و محمد جواد تندگویان و محافظینش فکر میکنن که سربازهای خودیه. یکی از محافظین که جلو نشسته بود پیاده شد که خودشو معرفی بکنه و بگه که ما خودی هستیم. اسلحه همراهش بود، اسلحه به دستش بود. وقتی پیاده شد، بلافاصله که پیاده شد، سربازا ما رو به گلوله بستن، ماشین رو به گلوله بستن. ما گمان کردیم که اونا به دلیل اینکه ما اسلحه داریم احساس خطر کردن. از ماشین پیاده شدیم، پشت ماشین سنگر گرفتیم. چند ثانیه‌ای تیراندازی ادامه داشت. وقتی تیراندازی تمام شد، ما بلند شدیم از کنار جاده، آمدیم که بیایم بالای جاده و خودمون رو معرفی بکنیم. در همون لحظه دیدیم که اینا سربازان عراقی هستن. من موقعی که میخواستیم خودمون رو تسلیم بکنیم، دیدم که شهید تندگویان همین کنار جاده، پشت جاده سینه‌خیز دارن خودشون رو کنار میکشن و داشتن میرفتن که مجبور شدن ایشون هم خودشون رو تسلیم کنن. آمدیم روی جاده و آمدیم به سمت راست جاده که ماشین ها و تانک های سربازای عراقی مستقر شده بود. اونجا یه مدتی نشستیم و در حقیقت وسایل و چیزایی که داشتیم که آثار شناسایی بود، یواشکی اینا رو از بین بردیم یا پاره کردیم یا زیر خاک کردیم. چون در همون لحظه‌ای که ما گرفتار شدیم، دوباره ماشینای پشت سر ما می اومدن و سربازان عراقی مشغول می شدن به گرفتن اون ماشین ها. اینجا هم چند نکته عجیب دیگه وجود داره. اول اینکه وقتی که خب وزیر داره حرکت میکنه، قطعا یک خودرو جلو، یک خودرو پشت سر باید حرکت بکنن که بتونن از اون محافظت بکنن و خیلی برای من عجیبه که در اون هیئت همراه خودروی خود وزیر به عنوان اولین خودرو حرکت میکنه. نکته دوم، در شرایطی که شما میدونید عراقی‌ها حمله کردن، در شرایطی که میدونید احتمالاً جاده دست اونها باشه و وقتی میبینید یک سری سرباز جاده رو بستن که لباس اونها اصلا شبیه لباس سازمانی ارتش یا سپاه یا هر نیروی نظامی دیگه از طرف ایران نیست، خیلی برای من عجیبه که چرا باز هم اونجا میایستن و از خودرو پیاده میشن. یعنی یه لحظه با خودشون فکر نکردن وقتی اون سربازها رو میبینن کمی عقب‌تر بایستن، شرایط رو بسنجن و بعد حرکت بکنن. این خیلی برای من عجیبه. نکته بعدی، توی خاطرات گفته میشه بعد از اینکه سربازها پاترول ها رو نگه میدارن، اولین نفر محافظ محمد جواد تندگویان از خودرو پیاده میشه، اسلحه‌اش رو نشون میده و میگه ما یک تیم سیاسی هستیم و فکر میکنه که سربازهای روبرو سربازهای ایرانی هستن و ازشون میخواد که جاده رو باز بکنن. اما سربازها که متوجه میشن فردی که از خودرو پیاده شده اسلحه داره، به سرعت به سمت شلیک میکنن، اون رو میکشن و رگبار رو به سمت بقیه خودروها هم میگیرن. اینجا افرادی که داخل خودروها بودن از ضلع مخالف ماشین پیاده میشن و خب احتمالاً میخوابن روی جاده یا سعی میکنن پشت جاده سنگر بگیرن. سربازهای عراقی هم به سرعت پخش میشن و همه اونها رو دستگیر میکنن و اسارت محمد جواد تندگویان و هیئت همراهش اینجا شکل میگیره. باز هم توی خاطراتی که منتشر شده، یکی از افراد همراه این اکیپ میگه که عراقی‌ها ما رو نشناختن و ما رو کنار بقیه اسرایی که توی اون جاده رد میشدن توی یک نخلستان نگهداری میکردن. ما سعی کردیم مدارکی که همراهمون بود یا اطلاعات مهمی که همراه داشتیم رو زیر خاک مخفی بکنیم تا اونها متوجه هویت ما نشن و نفهمن چه فرد مهمی رو دستگیر کردن. اینجا هم برای من خیلی عجیبه. یعنی فکر کنید شما چند تا پاترول که خب میدونید یک خودروی سازمانیه و خب شرایط خاصی داره، پشت سر هم وقتی حرکت میکنن، خیلی تابلوئه که احتمالاً اینها یک گروه خاصن. نکته بعدی، وقتی اولین نفری که از خودرو داره پیاده میشه مسلحه و به سمت شما میاد، یعنی این آدم محافظ اون خودروها بوده و پس یک آدم مهم داخل اون پاترول ها بوده. یعنی سربازای عراقی اینقدر احمق بودن که نفهمیدن احتمالاً یک فرمانده، یک مقام سیاسی، یک فرماندار یا یک شخص مهم رو دستگیر کردن. خدایش این قسمتش توی کت من نمیره و یا اون سربازای عراقی خیلی احمق بودن یا اینجا یه سری اطلاعات اشتباهه. طبق روایتی که همراهان محمد جواد تندگویان گفتن، اینه که تمام افرادی که توی جاده اسیر شدن رو به سمت یک گودال بزرگ میبرن و پیراهن تمام افراد رو پاره میکنن، چشماشون رو میبندن، دستاشون رو از پشت سر میبندن و شروع میکنن به شلیک کردن به افراد مختلف. یعنی یه جورایی یک اعدام گروهی رو داشتن انجام میدادن.
محمد جواد تندگویان که متوجه میشه احتمالاً لحظاتی دیگه قراره کشته بشه، فریاد میزنه که من وزیر نفت جمهوری اسلامی ام، دست از کشتن بردارید. حالا اون فردی که تو این هیئت بوده ماجرا رو اینجور روایت میکنه که محمد جواد تندگویان وقتی میفهمه افراد بیگناه دارن کشته میشن، سمت خودش رو لو میده تا از کشته شدن بقیه جلوگیری بکنه. ممکنه این روایت درست باشه، ولی از اون طرف میتونه این روایت دیگه هم باشه که شما وقتی میدونید چند لحظه دیگه قراره کشته بشید، سمت خودتون رو میگید تا اونجا لااقل نکشنتون، بی‌نام کشته نشید. حالا از این ستون به اون ستون فرجه و شاید بتونید جون خودتون رو نجات بدید. من نمیدونم واقعا محمد جواد تندگویان هدفش از این کار نجات دادن جون خودش بوده یا واقعا نجات دادن جون بقیه. از طرفی هم واقعا نمیدونم اگر سربازان عراقی متوجه شده باشن که وزیر نفت قاطی اون همه آدمی که احتمالاً هیچ سمتی ندارن هستش، دست از کشتن بقیه افراد هم برمیدارن، یا نه فقط وزیر نفت و همراهاش رو به جای دیگه منتقل میکنن و دوباره کشتار خودشون رو ادامه میدن. واقعا من نمیدونم که اون روز چه اتفاقی افتاده و هیچ قضاوتی هم نمیتونم بکنم. اینجا شما میتونید احتمالاً حدسایی بزنید و حدستون خیلی بر من ارزشمنده. از این لحظه و بعد از اینکه عراقیان متوجه سمت محمد جواد تندگویان میشن، اسارت اون شروع میشه. طبق اطلاعاتی که من از جناب فریدون علی مازندرانی گرفتم، محمد جواد تندگویان تا آخر اسارتش در زندان استخبارات و زندان دژبان ارتش عراق بود. طبیعیه که عراقی‌ها یک شاه ماهی رو شکار کرده بودن، یک مقام سیاسی بلند پایه که میتونست کلی اطلاعات از شرایط حساس نفتی کشور بهشون بده، کلی از اطلاعات محرمانه کشور رو بهشون بده و یک استفاده تبلیغاتی بسیار بزرگ از این آدم بکنن. برای همین محمد جواد تندگویان احتمالاً تحت شدیدترین شکنجه‌های ممکن قرار میگیره. در زندان انفرادی به سر میبرده، شرایط بسیار سختی داشته و هیچ وقت اسم اون رو به عنوان اسیر به صلیب سرخ نمیدن، به خاطر اینکه اگر به عنوان اسیر به صلیب سرخ میدادن یک سری حقوق اولیه باید میداشت و قاطی باقی اسرا میشد. ولی محمد جواد تندگویان تا آخر عمرش در یک زندان مخصوص تحت شدیدترین شکنجه ها نگهداری میشه. جالبه بدونید که در اون زمان دولت ایران فکر میکنه محمد جواد تندگویان مفقود شده، نمیدونن چه سرنوشتی داشته، کشته شده، دزدیده شده، اسیر شده یا چه اتفاقی براش افتاده. برای همین تا 1 سال هیچ وزیر نفت جدیدی رو تعیین نمی‌کنن و فقط یک نفر به عنوان کفیل وزارت نفت تعیین میشه. سید حسن سادات به عنوان سرپرست و کفیل وزارت نفت بعد از محمد جواد تندگویان انتخاب میشه. این اتفاق از 11 آبان 1359 تا 26 مرداد 1360 برقرار بوده، ولی در دولت دوم سید محمد قرضی رسما به عنوان وزیر نفت انتخاب میشه. حالا این ویدیو مخصوص محمد جواد تندگویانه و من نمیخوام خیلی به اتفاقات حاشیه‌ای بپردازم، ولی برای من خیلی عجیبه که سید محمد قرضی، کسی که به عنوان یکی از افراد تشکیل دهنده سپاه پاسداران، اون حلقه‌های اولیه سپاه پاسداران بوده و مدتی هم به عنوان استاندار خوزستان انتخاب میشه و اتفاقا توی اتفاقات جنگ، توی اتفاقات کودتای نوژه، توی اتفاقات اعدام‌های ارتشی‌ها خیلی نقش جدی داشته، چطور یک دفعه سر از وزارت نفت در میاره؟ اون هم با چه مدرکی؟ با مدرک مهندسی عمران و معماری. ربط یکی از نخستین افراد سپاه پاسداران و یک نفری که مدرک مهندسی عمران داره رو با وزارت نفت من نمیتونم پیدا کنم. اگر شما میتونید پیدا کنید حتما کامنتش کنید. اکبر هاشمی رفسنجانی در کتاب خاطرات خودش مینویسه آقای بشارتی تلفنی گفت عراقی‌ها توسط صلیب سرخ اطلاع دادن که آقای تندگویان در سال 1368 فوت کرده. سرانجام پیکر محمد جواد تندگویان در ابتدای سال 1370 به ایران بازگردانده میشه و در تاریخ 29 آذر 1370 در بهشت زهرای تهران به خاک سپرده میشه. از اونجایی که تاریخ دقیق فوت ایشون مشخص نیست، روی سنگ قبر ایشون تاریخ شهادتش رو نزدن و یک بازه حدودی گذاشتن و محمد جواد تندگویانی که در اولین روزهای جنگ اسیر میشه و در آخرین روزهای جنگ کشته میشه، در سال 1370 در نهایت به وطن باز میگرده. به نظر من اگر روزهایی که محمد جواد تندگویان اسیر شده بود دنیای اینترنتی وجود می داشت یا مردم پرسشگری بودن یا اصلا شرایط جنگ اجازه میداد که جراید، روزنامه ها به این موضوع بپردازن،
حتما نقاط تاریک بسیار زیادی در این پرونده پیدا می‌کردن. اینکه یک مقام سیاسی بلندپایه با یک سری سهل‌انگاری شخصی و احتمالاً تیم حفاظتی چطور به دست دشمن عراقی میفته و چطور اونها میتونن ازش استفاده تبلیغاتی بکنن و حتی این مقام مهم کشور رو سالها اسیر خودشون نگه دارن. تلویزیون ملی عراق بعد از به اسارت در اومدن محمد جواد تندگویان در برنامه‌های خودش اعلام میکنه حالا ایرانی‌ها نه وزیر نفت دارن و نه نفت. این جمله بر این اساس گفته شده بود به خاطر اینکه عراقی‌ها فکر می‌کردن به زودی موفق میشن خوزستان رو از ایران جدا بکنن و با اسیر شدن وزیر نفت و جدا شدن خوزستان عملاً شریان اقتصادی ایران قطع میشه و ایران دیگه توان مقابله با عراق رو نخواهد داشت. جالبه بدونید در اون دوران آقای کارل ترومبرتی وزیر نفت ونزوئلا از عراقی‌ها درخواست میکنه تا بتونه با همتای ایرانی خودش در زندان ملاقات بکنه، ولی دولت عراق اجازه این ملاقات رو نمیده. به نظر من تحقیق در مورد محمد جواد تندگویان اینجا نباید به پایان برسه. من سعی میکنم از روی منابع عراقی که میتونم پیدا بکنم یا احتمالاً افراد مطلعی که این ویدیو رو میبینن و بعداً اطلاعات بیشتری در اختیار من قرار میدن حتما یک قسمت دوم هم بسازم تا بتونم به اون زوایای تاریک بیشتر بپردازم. از شما هم خواهش میکنم اگر در رابطه با این موضوع اطلاعات بیشتری دارید حتما در اختیار من قرار بدید تا بتونم این اطلاعات رو با بقیه هم به اشتراک بذارم. اما در نهایت نظر شما چیه؟ کاری که محمد جواد تندگویان انجام میده، یعنی در روزهای جنگ، در زمانی که شما میدونید تانک‌های عراقی و ارتش عراق داخل خوزستان وجود دارن و به سمت پالایشگاه حرکت میکنه، کار عاقلانه‌ای میدونید یا اون رو سهل‌انگاری میدونید یا احتمالاً شجاعت میدونید؟ حتما نظراتتون رو کامنت کنید، همه اونها رو میخونم و تا جای ممکن بهشون پاسخ میدم. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدارتون.